دوستان، قول داده بودم که مراحل مختلف تهیه شکر رو از منبع نیشکر بهتون نشون بدم، از زمانی که هنوز یک گیاه نیشکر ساده است تا زمانی که به شکر سفید تبدیل میشه. هدفم اینه که به شما نشون بدم چطور این پروسه ها پیش میره و چطور از یک گیاه ساده به این شکرها و قندهای مختلف میرسیم. ببینید، قند و شکر به هر شکلی که میخواد باشه، چه از منابع گیاهی مثل نیشکر و چغندر، چه از میوه ها تصفیه شده باشه یا نشده باشه، اگر دقت نداشته باشیم و در خوردنش زیاده روی کنیم، متاسفانه باعث مشکلاتی مثل التهاب، مشکلات قلبی، دیابت، چاقی و خیلی از این مسائل میشه. البته اینم باید بگم شکر وقتی که در شکل و بافت خالص خودشه، یک سری مواد مغذی، مواد معدنی به خصوص آهن، ویتامین ها، فیبر هایی داره که میتونه در مقایسه با شکر سفید مفید باشه، به شرطی که زیاده روی نکنیم. قبل از شروع باید دو نکته رو روشن کنم. میدونید که شکر از دو منبع اصلی نیشکر و چغندر قند به دست میاد. من خودم معمولاً بیشتر از شکر نیشکر استفاده میکنم و امروز هم قصد دارم پروسه تولید شکر از نیشکر رو به شما نشون بدم، ولی از نظر فواید و تقریباً همه جنبه های دیگه شکر نیشکر و چغندر تفاوت‌های خاصی با هم ندارن. یعنی هر دوتا تقریبا همون کاری رو میکنن و هیچ کدوم برتری خاصی نسبت به هم ندارن. پس در این فیلم نمیخوام بگم که شکر نیشکر از چغندر بهتره یا برعکس، چون در نهایت هر دو به یک شکل عمل میکنن و فواید و مضراتشون هم یکی هستن. دوم این که هدف من از ساخت این فیلم این نیست که بخوام به شما بگم شکر سفید رو بخورید یا نخورید، چون در آینده تخمیرهایی رو آموزش میدم و به مواد قندی نیاز پیدا میکنیم، توضیحات کلی در مورد فوایدش یا مضراتش میدم که اینطوری شما دید بهتری به نوع انتخابتون پیدا کنید. دیگه امروز دنیا شده پر از توصیه ها و نصیحت دیگران، این رو بخور، این رو نخور، در حالی که واقعیت اینه که هیچ چیزی در زندگی بی عیب و نقص نیست. حتی بهترین مواد غذایی که روی سفره ما میاد همیشه تعادل حرف اول رو میزنه. به نظر من از هر چیزی در اندازه درست باید لذت برد. حتی شکر سفید، از همه چیز استفاده کنیم اما با دقت و توجه. این گیاه نیشکره در واقع به نوعی قلب پروسه تولید شکر هستش. آب نیشکر خیلی شیرینه. علاوه بر قند، مواد معدنی مفیدی مثل کلسیم، پتاسیم، منیزیم، آهن داره و حاوی ویتامین های گروه B هستش. حاوی آنتی اکسیدان ها، آمینو اسیدها و مقدار کمی فیبر هستش. آب نیشکر رو استخراج میکنن، در دیگ های بزرگ میجوشونن، آب تبخیر میشه و در نهایت شیره غلیظ و قهوه‌ای رنگی به دست میاد که بهش شیره نیشکر میگن. این شیره نیشکری که از جوشوندن آب نیشکر به دست میاد و تمام مواد مغذی که در خود نیشکر هست در این شیره هم حفظ میشه، به ویژه آهن. در آلمان از شیره ها مثل شیره مالت، شیره میوه ها به خصوص سیب و گلابی، شیره نیشکر، چغندر قند به عنوان منابع غنی آهن استفاده می شده و میشه. به خصوص کمبود و فقر آهن در بچه ها بعد از جنگ جهانی دوم بیداد می کرده. زمانی که کودکان با کمبود آهن مواجه بودن، از شیره های مختلف به عنوان یک منبع خوب برای تامین آهن استفاده می شده. این هم به زبان هندی جگری از جوشوندن آب نیشکر به یک درجه خاص هستش و بعد هم بدون حرارت انقدر هم زده میشه که به این شکل کارامل در میاد. در افغانستان به نام گور و در آمریکای لاتین به اسم پانلا شناخته میشه. این گردالوها هم جگری هستن. در اول مثل جگریای اول رنگ کاراملی داشتن، ولی با گذشت زمان رنگشون تیره شده.
یه سریشون که خیلی تیره شدن چون تقریباً 12-13 سال از عمرشون میگذره. در واقع اون فرایند واکنش میلارد پیش اومده. واکنش میلارد همون فرایندیه که موقع سرخ کردن در دمای بالا روی گوشت و مواد غذایی دیگه اتفاق میفته. درست همون اتفاقی که روی سیر یا موسیر سیاه میفته. سیر هم یک حرارت مشخصی میبینه، ولی واقعیت اینه که این واکنش میتونه حتی بدون حرارت در مدت زمان طولانی بعد از سالها هم اتفاق بیفته. یه نمونهش همین جگری هستش که دیدید. نمونه دیگه که در همین فیلم بهتون نشون میدم پنیر هستش. پنیر کهنه مقدار خیلی کمی قند داره، ولی مقدار زیادی پروتئین و آمینو اسید داره که اینها باعث واکنش میلارد میشه و رنگ پنیر با گذشت سالها تیره میشه. این گلوله های شکری به نام گور یا شکر زرد محصول افغانستان هستش که از نظر خواص و مواد معدنی مثل جگری هستش، ولی بافت کاراملی جگری رو نداره. 2 نمونه از شکر گور گذاشتم که یکیش رنگش تیره تره، کیفیت و طعم خیلی خوبی داره، و اون یکی که رنگش روشن تره خوش طعمه ولی راحت خورد نمیشه. باید حتما در آب گرم حلش کرد. به درد تغذیه کامبوجا میخوره. این یکی شکر هم مثل همون جگری یا شکر پانلا هستش که محصول فرانسه است. از نظر طعم و کیفیت مثل همون 2 شکر اولی میمونه. حالا یه مقدار از نظر شکل و پوشش و قیمت بوتیکی تر و شیک تر از نوعهای دیگه هستش. یه زمانی این هم خیلی نرم و کاراملی بوده، با گذشت یک زمان خیلی خیلی طولانی تبدیل به سنگ نیشکر شده. حالا به این قسمت از فیلم خوب توجه کنید. این شکر خالص نیشکر هستش. هیچ فرایندی هم مثل تصفیه روی این شکر انجام نشده و تمام املاح و مواد معدنی داخل نیشکر داخل این شکر هم وجود داره. در ایران به نام شکر سرخ یا شکر نیشکر شناخته میشه. ولی توجه داشته باشید، اگر که میخواید یه شکر سرخ واقعی تهیه کنید بدون هیچ نوع تصفیه‌ای، باید حواستون به کیفیتش باشه، چون در بیشتر مواقع یه تصفیه ناقص روی شکر نیشکر انجام میشه که بخشی از مواد مغذی و عناصر طبیعی در شکر حفظ میشه. برای همین هم رنگ و طعم خیلی قوی داره و ما به اشتباه میافتیم. ولی نباید به عنوان شکر خالص سرخ یا نیشکر فروخته بشه. باید گفته بشه این شکر محصول یک تصفیه ناقص هستش. در اینجا 3 نوع مختلف شکر رو میبینید. اولین نوع شکر که هنوز کمی قهوه‌ای رنگه، روش یک تصفیه ناقصی صورت گرفته. برای همین هم کمی از مواد معدنی و عناصر طبیعی نیشکر رو داخلش داره. دومین شکر خیلی بیشتر تصفیه شده و تقریباً چیز زیادی از مواد معدنی اولیه درش باقی نمونده. در آخر هم شکر سفید خالص تصفیه شده
بدون هیچ نوع مواد معدنی و مغذی رو میبینید. نوع چهارم باز هم شکر سفید خالص و تصفیه شده است که با مقداری شیره نیشکر یا شیره چغندر قند رنگ میشه و به رنگ قهوه‌ای در میاد. من این شکر رو ندارم ولی میتونم خیلی راحت براتون درست کنم. در واقع یک شکر قلابی و رنگ شده که با کم یا زیاد کردن شیره میشه رنگش رو تیره یا روشن‌تر کرد. ببینید دوستان، ممکنه که ما یک روز شکر سفید، یک روز دیگه شکر قهوه‌ای رو برای مصرف انتخاب کنیم. دقیقاً مثل داستان نمک تصفیه شده و نمک تصفیه نشده. اینها هیچ کدوم نه به طور افراطی میتونن زندگیمون رو خیلی سالم کنن، نه خیلی ناسالم. هر فردی بدن متفاوتی داره، برای همین هم واکنش بدنها به مواد غذایی میتونه خیلی متفاوت باشه. پس اول آگاهیمون رو از مواد غذاییمون بالا ببریم، بعد هم بدن خودمون رو بشناسیم تا که بتونیم خودمون با دقت و آگاهی مواد غذاییمون رو انتخاب کنیم، نه صرفاً پیروی از توصیه‌های دیگران که ممکنه پشتش یک هدف تجاری یا تبلیغاتی باشه. میخوام بهتون یکی از سریع ترین و شیرین ترین شیرینی ها رو نشون بدم که خیلی سریع و راحت درست میشه. برای دوستانی که در ایران هستن و حالا میگن برای ما نمیتونه کاربردی باشه چون مثلا شاید دسترسی به چنین شکری رو نداریم، باید بگم ما هم این محصول رو در بقالی و سوپر محلمون که پیدا نمی کنیم، چون که محصول بومی کشورهای مثل هندوستان، تایلند، کلمبیا هستش و حالا یا در سفر یا خیلی راحت‌تر از آمازون میتونیم تهیه کنیم. ولی خبر خوب برای ایرانی ها اینه که یک محصول دیگه با کمی تفاوت به نام کف نیشکر که محصول مازندران و یا گیلان هستش درست میشه که خیلی هم خواص بالایی داره. زمانی که آب نیشکر برای جوشیدن در دیگ ریخته میشه یک کف ایجاد میکنه مثل تمام شیره ها
شیره انگور، شیره خرما، شیره انار هم همین کف رو پس میدن. حتی حبوبات و گوشت هم چنین کفی رو پس میده. این کف معمولاً روی سطح قابلمه میاد. این کف پروتئین و مواد معدنی و مغذی خیلی زیادی داره. در نیشکر هم همینطوره و یک قند خیلی کمتر حتی از شکر جگری یا پانلا در این کف باقی میمونه. این کف ها رو میگیرن و هم میزنن و به شکل کفی غلیظ در میارن. حالا اگر این کف رو بخوان در قالب بریزن بذارن کمی خوش بشه، یه چیزی شبیه شکر پانلا جگری به دست میاد، ولی مواد مغذی معدنی خیلی بالاتری داره و قند کمتر. بعضی اوقات هم برای راحتی کار در قالب نمیریزن، در ظرف در بسته میریزن و همون به شکل کف نیشکر میفروشن. متاسفانه من در کشورهایی که با محصولات نیشکر رو درست میکنن این کف رو ندیدم. این کف در همون مرحله کفگیری دور ریخته میشه. آموزش خاصی که این شیرینی نداره. تا حد امکان سعی کنید کارامل رو نازک و کوچیک ببرید. روش رو با مغزهای آجیلی که دوست دارید پر کنید. حتی میتونید در کف دستتون به شکل گرد درش بیارید. این شیرینی خیلی خوشمزه است، پس حواستون باشه این شیرینی رو خیلی طبیعی و به شکل اولیش گیاه نیشکر نبینید. این محصول ساکاروز هستش و در خوردنش زیاده روی نکنید. همونطور که در مورد سبزیجات و غذاهای سالم و تخمیری میتونیم خوشبین باشیم و از خواصشون بهره ببریم، وقتی به شکر میرسیم بهتره که کمی بدبین باشیم، حتی اگر بعضی از نوع شکرها مواد مغذی و معدنی داشته باشه، چون این بدبینی به ما کمک میکنه که همیشه مراقب باشیم و در حد اعتدال مصرفشون کنیم. در واقع ما در طول روز از مواد غذایی دیگه هم قند رو میگیریم، غلات، میوه و حتی سبزیجات. پس با احتیاط مصرف کنیم تا از اثرات منفیش جلوگیری کنیم. این یکی شکر نارگیل هستش که از شیره گل نخل نارگیل گرفته میشه. شیره گل رو میجوشونن، آبش بخار میشه، محصول نهایی میشه این شکر قهوه‌ای رنگ که میبینید. یه مقدار مواد معدنی و مغذی داره، اینولین هم به مقدار کمی داره. میتونه یک پریبیوتیک برای تغذیه پروبیوتیک ها باشه و در تخمیرها برای تغذیه باکتری ها و مخمرها انتخاب خوبیه. و دیگه این که شاخص گلیسیمی پایین تری نسبت به قند و شکر داره. اونایی که در روز عادت دارن برای قهوه یا چای از شیرین کننده استفاده کنن انتخاب بهتریه نسبت به، در مقایسه با شکر سفید میتونه انتخاب بهتری باشه. این یکی شکر خرما هستش. در واقع از خود خرما به دست میاد، به این شکل که خرما رو خشک میکنن، بعد هم آسیاب میکنن و به شکل پودر در میارن. برای همین هم تمام مواد مغذی خرما مثل فیبر، ویتامین ها، آنتی اکسیدان، مواد معدنی، آهنی که داخل خرما هست داخل شکر خرما هم هست و باز میتونه یک شکر مناسبی برای تغذیه باکتری ها و مخمر ها باشه. در کارهای تخمیری که انجام میدیم شکر خرما هم یک انتخاب خوبیه. در واقع من این فیلم رو تهیه کردم که شما با انواع شکرها آشنا بشید و در تخمیرهایی که انجام میدیم در آینده دید بهتری پیدا کنید. برای مصرف شخصی هم که باید همونطور که گفتم شناخت روی بدن خودتون داشته باشید تا بتونید مطالعه کنید. همه این شکرهایی رو که من در فیلم نشون دادم در موردش مطالعه کنید تا دید خیلی بهتری پیدا کنید. خب دوستان، حالا رسیدیم به شیرین کننده میوه مانک یا مانک فروت یا میوه راهبه که میوه بومی کشورهای چین و تایلند هستش. قدمتی هزاران ساله در طب سنتی چین و تایلند داره. جالبه که بدونید این میوه حتی در طب خونگی برای درمان گلو درد و مشکلات گوارشی استفاده میشه. حالا هم که بر اساس تحقیقاتی که کردن دیدن این میوه
در سرکوب سرطان روده بزرگ و رشد سرطان گلو خیلی مؤثر بوده. یکی دیگه از ویژگی‌هاش اینه که در مقایسه با شیرین کننده های دیگه هیچ قندی مثل ساکاروز، گلوکوز، فرکتوز نداره. این میوه حاوی گلیکوزید هاست که به شدت شیرینی ایجاد میکنه بدون اینکه هیچ اثر منفی روی قند خون بذاره. حالا دیگه اینجا با خیال راحت میتونم به کسانی که دنبال یه جایگزین برای شکر سفید هستن میتونن از این شیرین کننده استفاده کنن. حتی کسایی که سبک غذایی کتو یا رژیم کم هیدرات کربوهیدرات دارن هم میتونن با خیال راحت از این شیرین کننده استفاده کنن. من معمولا دوست ندارم مارک و نام مشخصی رو معرفی و تبلیغ کنم، ولی دلم نیومد حالا که این شیرین کننده رو بهتون نشون دادم و کلی از خواصش گفتم اون مارکی رو که خودم استفاده میکنم رو بهتون نشون ندم، چون اگر توضیحات ناقص باشه امکان این که به اشتباه بیفتید خیلی زیاده. این شیرین کننده مانک که میبینید بدون استویا، بدون اریتیقید، بدون هیچ شیرین کننده دیگه هستش و در نوع خودش خالصه. شاید خیلی از ماها فقط برای تنوع و کنجکاوی به دنبال این شیرین کننده بریم، ولی عزیزانی هستن که مشکل دیابت دارن و نشون دادن من باعث میشه راه درست‌تر رو انتخاب کنن. یه نکته دیگه که ما نمیتونیم از این شیرین کننده در تخمیرها استفاده کنیم، چون همونطور که گفتم کالری، کربوهیدرات و انرژی و قند این میوه صفر هستش و برای همین هم میکروارگانیسم ها نمیتونن از این شیرین کننده برای تغذیه استفاده کنن. گفته بودم در آخر فیلم شباهت سیاه شدن سیر، شکر و پنیر رو بهتون نشون میدم. این خیلی جالبه، 3 ماده مختلف و طعمی شبیه به هم. البته در پنیر یک پیچیدگی طعم هم وجود داره، این هم به خاطر فرایند تخمیر در مرحله اولیه پنیر هستش که اون مرحله تخمیر در سیر و شکر وجود نداره. اتفاقی که در این 3 ماده غذایی میفته بهش واکنش میلارد گفته میشه. توی این واکنش شکر و آمینو اسیدها با هم ترکیب میشن و یه سری تغییرات شیمیایی ایجاد میکنن که در آخر باعث تغییر رنگ، بافت و طعم میشه. ببینید وقتی شما سیر یا موسیر خام رو میخورید یک تندی و تیزی، بوی خوشی رو احساس میکنید که تقریبا هممون دوستش داریم. ولی وقتی که سیر رو سیاه میکنیم در 1 درجه مثلا 60 درجه سانتیگراد در یک مدت زمان چند هفته‌ای سیر به تدریج سیاه میشه و در همین فرایند سیاه شدن ترکیبات فعال سیر مثل آلیسیلین کم میشه و سیر خیلی شیرین‌تر و ملایم‌تر میشه. بافتش هم به تدریج لاستیکی و در عین حال نرم میشه. در واقع یک چیز خوب رو از دست میدیم، منظورم همون عطر و بوی خاص اولیه سیر هستش، ولی در نهایت یک چیز خوب دیگه با کلی خواص مفید به دست میاریم. البته این فقط مختص سیر نیست، با تمام میوه‌های شیرین حتی سبزیجات میشه این کار رو انجام داد، سیاهشون کرد. من با سیب، آلو سیاه، شابلوت هم همین کار رو میکنم. به زودی بهتون یاد میدم که خودتون در منزل سیر رو سیاه کنید. درست کردن سیر سیاه خیلی خیلی راحته. به آخر فیلم رسیدیم. من هنوز 2 منبع مهم قندی برای تخمیر رو نشون ندادم چون که فیلم خیلی طولانی میشد و از حوصله هممون خارج میشد. 2 تا منبعی که خودم برای تخمیرها معمولا خیلی ازشون استفاده میکنم. برای هر کدومشون یک فیلم جداگانه میسازم و در آینده بهتون نشون میدم. تا بعد دوستان.